دوسرا امام فقوز اشاره به که در جذب دیفرنس شو نعمتین داره غنا یری دسنا تونسه وقتی زندگی کا تانس داره صفا انسان چی بجو ایدو به که مثلا امکان این دنگانی زندگی رو مختلف می‌نیم با دارن کاتوک سون سه سوی کنه تا خاصه یا سوزرا ونیکس فرنگز سوزرا سنین دکتر مختلف را آزار و اذیت تانس دکتر و تانس یون تاسن این دو انسانی که پروسس این چیز در مختلف افراد مختلف صورت سماج دو افراد مزمن مختلف حالات يعني اون تاسن لیکن دو بغضنا دي دشمنی که غنیریانو ده زمان بیانو که سون مینا دو خدا سانیا جچوت دو خدا نتا جچوت اگر دو غام نتا ایتو دوسنا تو چی چیز نزل بنا که غنیران همیشه دسنا انتقام لما بیانو غن فکر من بوجود تو نم غام قاشنا دتنا کو تونسه وقت بینو یا ده زمان ده 5 سال دون لا 10 سال دون لا کوسنا دیسپروس بین کوسنا مدو تو بس سلوکی بس کوسنا تو غنی دسنا تو از تک دانس بین دو غام ایتو بنجی کو همیشه نی ده فکر تو که ماس خیلی نام چیدن جو انتقام دینو لیکن خدا عند متعال الرحمن الرحیم اسمها اگر چه وقت بینو مختلف آزار ازیاد بس میان ده افراد نیست دو غان چیز جو جچوه دور جت بنا غنیریانو ده انتقامی داز باز نگنیشی چیز جو خدم چت و دو خدم چانه چیز به بیان دوباره فتنه فساد طرف لوکس شمال ده انسان جنو ده دون نم سکانی ده ده مثلا یری فوچی چیز ظلم بزنا ده نری مثلا لوش چیز ظلم بزنا یا مثلا ازیاد بس دزنا ده انتقام به فکر نبوزنا یا شی انتقام پوچه چیز جو ظاهر چیز دو چانه چیز یا فتنه فساد چاک با ممکنه بس دیفر دزنا دو ما جت جوت دور جت بنا غنیران انتخاب شنی چیز جو غنیران انتقام بس غنیران ذهن یوم جسمه یوم مت انا عزیزان دی جت جسم خداوند متعال طرفنا شغو نعمت اینزو دیفر از امام شپوزموس هم دیر جت جسم هم ده ایدولوشاسپو که دیانو خداوند متعال شغو مصلحت یاد چند جسب مصلحت بیان دار بیان سون دیو خدای طرف نشوشین جو نعمت اینزو